بعضی زمان که باید دیگه در پشکم خالی کیتو مال کورن چیکاری گوش ما بچه من دوزین اورینه گفتم بچه بچه‌ای که ما بدوزیم میشه چهار به خدمت هر کاری کردن من محلی بونن و قول نامه داره حتی مو یا کسی دیگه میذاره بزنه اینو دخالت بکنه چرا چون مقدار بچه‌ای کوچیک نیست که مثلا بگوی اینو بخور اون نخور اینو برو قرآن رو اونجا بیا اینجا نه مثلا هم چیزی اصلا در وجود یک انسان سلام سلام رکس رکس سلام سلام صبح بخیر. روزتون بخیر خیلی ممنون خوش آمدید. خواهش میکنم بفرمایید قبلت. بفرمایید. بفرمایید مردم. بله قبلت. سلام سلام روزت بخیر سلامتی؟ مرداد خوبی ممنون قربونت زنده باشی سلام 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 آقای مهندس خوبی چطور سالی چه خبر خوب یالا یالا عزیزم ممنون زنده باشی بفرم باش شو مرسا به خوری نه آقای آقا مرساد بیو بسیار میشه تن باستگان. آقا من صد کشمش بخور عزیزم بفرما تا خون بدن زیاد یادی نه دست در نکن زنگ استاد اومنی ها ایلی بیه بکشه زنگ زد الو استاد سلام خوبی؟ قربونت ممنون استاد چه رسی بیه؟ یه ساعته باش دست در من در این زمان مهندس اون وسیله سش پرستام که به سوی بیاره گفتم اول زمینام با شما برم امروز یا نه بعد با مهندس هماهنگ قربون دست در من ممنون خدا استادم یه ساعت بیام خوبه مرسی همشه خیلی بیا
چند تا بس بزنید یه شروع کنم خورد بزن خدای جون بزن ماشته بیام ماشی سوگون تو بیام میشه سوار بیام بسه آقا داد یه مقدار ما پوست چوب باید جمع بکنیم خب سیل زمان گل کردن باغ با امید خدا وسط باغ حتما باید یه آتیشی روشن کنیم یه دود با قواری که حداقل این درختان از بین نرن به خاطر سرماشون با چند وقت این کار انجام بدیم؟ برج 11 باید با امید خدا این کار بکنیم یعنی 20 ماه دیگه آور کردن برج 11 کلا این باغ کلا خود رو باید بریزیم وسط و یه آتیش روشن بکنیم سر تا سر هر گاهی یکی درختان کلا یه دود بره بالا که حداقل این درختان گلشون از بین نره واقعا شما زمان سه بکشین یه چوبوری اینجوری هست آشغالش رو جمع بکنیم اون خریداری همون آشغالش هم هستیم همون پودر چوبت که برم ها؟ آبستان تو درست در ضمن یه ترکیب هم باید بریم شخم بزنیم چون علف زیاد داره یاره این علف هرز باقی از بینی داره همین پشه و هر آشغال کیانو علت همین پشه درخت داره امروز مهندس سیاه با صحبتی که نمیم دیگه چه همسی باغ همسی ساختمون ساختمون که با اون خدا داره درست کنه مهندسی تو خواستی یه استاد بیاره بله چجوری بچشه استاد یه ساعت دیگه انشالله مرسا بیا نبوه یک کاسه نبوه بیا میخوای؟ یه ایزگامه که خیلی کشن مهندس تو بهش بگو ایزگام بکنی دیگه من حالا اصلا بعد قبلش بخوایم یا بعدش بخوایم گت خواهی کنیم ایزگام میچشیم یا حالا قبلش بدی حتما با ایزگامش که او نه مرسا بیا بخوام میش کمک مهندسی کنی یا مهندس کلا رو میگه خود بزنی نه مهندس باز نخشه مخواد هیچی نوی ما یک کاری داشته بود رنگ کمک چند انجام میدم هم فقط کار کمک مهندس انجام میده مخواد تاجر ساده مهندس روزانه چیزی بکنه یا اونه که همین مثلا حقوقی مایانه بهت دام اگه اضافه هم کار کردی هم بهت چه میدونی خدا باید داشته بازم مهندس این باید 50 تا آدمی که من لردمون داشتیم اونو به آدم فقیر نوشته میگه درست مهندس خوبیه کمک هم بگیرم خدا بقدر شما مثال کلمه مرسا Of go.
دستان آیا استوسا نه من روشش میتونم فرش که باشه بیا افکر بسیار کن مثلا صفحه بیارم صفحه بیارم نه باشه. باش مرسا تایی نکن مرسا باید مرسا مدرعه لباسته سرده تا دارمش تا قشنگ خون دار خب بش باز چلا همین قشنگ بشی مرسا مانی اسم نکن اینجا چیزی پوزیونه بله حالا بچش یک پلاستیک نه من زیاد نخواستم یعنی فکر نمیدونه خانه بعدش میخواستم آرامش یادشی میخوام که آقای اوقات رو بفرمون دست در نکن آقا مرداد. مرسا بیا دست در نکنه متشکر. بگو بفرمون یاسیم و مرسا مرسا بگو به دوتا تا سردشون رو بده باشه مرسا تو برو داخل او سرده آقا نشاد آقا نشاد چیه؟ بیا بخیر سلام خوش آمد. سلام یا الله سلام خوش دید چطوری؟ خوبی اوزاد سلام حالت چطوره؟ یا الله بس تماشا برو داخل سلام سلام حالت چطوره خوبی؟ خوبی سلام سلام حالت چطوره خوبی؟ سلام بینندگان عزیز آیا بود چه خبر؟ سلام سلام حالت چطوره؟ خوبی؟ آقا مرسان بیا بغل تایم میدم بیا تو بغلم بیا باری کلا اینم میخوایم رنگ بزنیم به دیوارا برای که لامپکشی برقکشی انجام بشه خب اوشا امروز انجام میده حالا آشپزخونه‌شه؟ ها آشپزخونه یکی همین قسمت اوپن کامل بازه همه دادی بی کامل توضیح بدم به دوستا وقتا یا همون دست کوشی ها همون دستشوی مشترکه بعد لامپ شمی از خونه خیلی بیاری حالا سیم شبیه که از داخل به یک یه هم پرچم اتاق آش آیا پیدا نه کلند یه سالونیه همراه سویته یه آشپزخونهش همین رو
حالا پدره تو خب به هر حال کنید خاص نفریه یه اسرائیلی انشالله بعد باقی بیا رنگ بزنه نمیدی؟ متر میخوایم با متر هم بیدن متر الان یارو. مثل بیا بغلمو تا رنگ بزنیم به دیوار تا به دیوار رنگ بزنیم تا لوله جاشو بدونیم توصی آب میوه ببین بشه استاد آب میوه آب میوه خیلی آبیاری خیلی باری کلی حالا یارم سید آب میوه دمت آب متر بیان خب در ایران موضوع بود در خون ایران موضوع ایران بازی بود؟ خیلی مشکلی آه. یکی بود بازی بود کلیپسی بازی نیره کسی سراخ نیو چیلی پیش نیو نیو بود نه چون یه چیزی نیکردی قسمت از دیگه دیواری قسمت نیکردی کلن داخل بازی درسته؟ در دقیقا من بگو بفرمو دست شما در نکنه آقا مرساد یک و دو سه و چهار و پنج و شیش و هفت و چهار بشه خب یا دو تا لامبس شه یکی وسط یکی رو یکی اون دو تا برد دو تا گلو بلوش کرو یکی قسمت رو یکی اون وسط و آخر رو دو تا 1 و 2 و 3 و 4 و 5 6 تا دهنه ها خب بذار یه خویچ یه خویچی دو تا بزن میو ها خب دو تا بزن یا میو باید 5 تا بزنی یا باید 3 تا بزنی باید 5 تا 4 بزنی خواهم بعد چیزم بزنم توش چناب هم بزنیم باید خیلی کنار بزنی تا بس دیگه چون می کنار لاو زیاده خب باش ها. دو تا لام روی وسط یکی دیگه زنی بیرو این ایوی وسطی برو نه بیاشی برتر بیرو نه ایبر اینی بری ها و هر خودی شد نیه باید لامبس رو بالا و رو خود خب ما فقط در چی رو بازی بود مهمه بالا دارو لامبس رو بعد اینجا جاش کن این 80 رو بیرو زرد رنگه قرمزه چه چیزش؟ همسر خیابون چله جانم چله جان چله صحبت نه بکن اینو باید همش بذاریم کنه اما ما بحث میگه نه که در باید بعد ترتیب در جا بدیم. خوش تاریخی خیلی رو خوش کنه خب دونستی خیلی چه؟ پورنه ما خودشون بری فیلم خب واپس خیلی رو واپس زمانی که یه بیرون خب از بیرون داخل خب در میبر باز دقیقا کسی که خواب داخل باید در بازوبی کلید بزنه دقیقا همیشه با طرف چیه بودی بود در توازن برای این قسمت این تو بازو بیرون من مشکل داره نه چیزی خب بهتره اینو ما خواستیم یعنی یه میز غذاخوری ببینیم خب خانه پشت میدی دیگه تا این 5 دقیقه در باز کنیم خب در الان لولاش هم جوش داد ایبر نه آماده نمیشه دیگه اصلا چی داری میدم در اینو برو نمیدم در اینو نه یه کار کن چی خرم چی خرم روی چی ها جای کوچی خره یه دونه قوطی یه دونه کلیده رو باید بریم داخل ایتری مشکل نه همین از شب دیدیمش بالا اینو بهش بالا بعد بقیه شده فریزم برم میرو چی دیدم میرو خب یه جا تلویزیون و بالا رو بسن چیز اینو باید بزنیمش خب که دقیقا اینو هم یورو میگی گوشه بده یه پرده بعد بزنی ما بعد مثلثی بزنیم پرده بزنی بزنش همین گوشه ای بعد بگی متر مثلثی بگی بزنیم. متر بگی یک کوبی یک تو 20 تا رو بگی نه یک متر یک 20 تا بگی یک جاده چه کوی نه یه ده- فریزر میخوام نمیرسی بشم نه یک 20 تا بگی یک 8 تا بگی یک 8 تا یه بیشتر چته یکم میرو خب آشپزخونه هم اینو بگیر بگیر یک 8 تا دست من دست سفید رو 1 2 3 4 5 تا درسته؟ یا واسه چی بود؟ آشپزخونه در تاریخی ها خب این ما این تاریخ سرامیک کاشی خیلی رو بیارم یک دو خب سه شما ببین مرداد بیاد چایی نبویم؟ من خانه توی آماده فعلا خطر یه زنه بازارشون جا
دست بگیر باید. حال شما خوب. بسم الله الرحمن الرحیم. دشادی محل. استاد اینجا تابلو برقشه؟ بعد یو حالا تو اومدی همین جا جایی نمیره. اینسته اینو باید همین جا تا تا دومه اومدی هم داخل زنگ بزن. او بالاش اون زدن که من بالا تو بالا رو هم فی خب فقط همین بیره تا آخر چقدر دیگه نیستن؟ این که میخوایی بی بالا یه چیزی بیره با کیدش بهتره کنده این یکی بیره بله بله مطمئنم. این نخوزیم کنیم تا کمی میکنیم نه مبلغشو باشه آخر برم 3 میلیون به شما بدم. پس چرا 3 تومن؟ عادی بخوام اون رو یه دنی خواهیش شناده نه نه بیشتر الان خودم به زن میزنم. آره من شناده اصلا نه چرا خودم به زن؟ شناده اصلا نه نه بیشتره. این وریم 300 تا تا بالا بار دادی؟ یو دایره بالا خب باشه 300 تا حالا من خودم حساب میکنم به زن نه دادم. نه گفتم اصلا کارش نشه آشپزخونه ببریم اسلام آبادی میداد بعد از دنو هست. الو یالا خیلی چسب رو چی چسب رو چی داد که کانری یا شده تاسم بیا باشه دست در نکنه. حالا دست نکن. خدا ممنون ما هم جسپاش ببینیم. باش تو نه کارش انجام تو کارش انجام تو ما دیگه شو ببین جسپاش انجام نمیشه. چرا روزی که اینجا به حتی بگو فرقی اون نگو این 750 تو اون دیگه این یکم این مقدار گلکش بکن خب وقتی پای درختر خیلی شخ بزنیم با اون دستگاه پیلر یه وقت آسیب ندیم. باش این یکم باید پایین تر تا اون ماشتم بیارم این لوله چش باشقران هم چون لوله چشی هم انجام بده برکشی هم انجام بدیم شروع کنیم انشالله کاشیکوری و داخل اتاقل هم گچ انجام بزنیم حداقل تا آماش کنیم تا یه مایده. خب تا ماشه دار مقام این دیگه خالی بزنیم. خالی بکنم تا این روستان زن بزنم اونم ساعت چند بیا و این رو کشه امروز حتما تمومش بکنه تا یه کارکار هم قرار بدیم این درم کار بذاره و جسپاش انجام بده کاشکار هم بودیم جایی کاشکارش انجام بده. ریکس بکنم ریکس یک کنار پای کلا ریکس یه ماشین قرار هم که مقدار خاک بیاره لوله کشیش تموم که یه مقدار خاک نرم حتما زیش بریزیم یه مقدار هم روشون بریزیم که آسیب نبینن یه کامل خاک بریزیم داخل یوم بعد انشالله یکی تموم که این مساله و اینی یه مقدار مصرف رو بینن و این داربستی که خیلی بزنیم میره و این درختل انگور بودیم سرش داربستی زنیم یه اوروی هم آزاده که میره
که زمان که او بارون یا چیز رو جمع بید یا ایره رو بره داخل با میشه جای کلاسی نمید یه وقت اگه قطعی لوازم چیزی میرینه بیام خواست زن بزنید تا بفرستم دستتون یا هم بیارم یا برام برسیستم تمامش کنه حداقل امروز کارش انجام بده یا لولی هم اگه فرستی سنپرس هم میرینه؟ سنپرس هم میرینه خب سنپرس هم جا این گیره جاشون خالی کن جا لوله برقله یه خونه بیشتر خالی نیخواه بکنی و آجارش چون لوله مو خیلی زیاد کلوف نیست که بخواه آجار خرچه کنی مش همین کنار واسطه برینیم مش همین رو که دست حتما اونه خورده گوترش کنیم مرداد بسی که او زنگ زدگی که مادر تو میرو چجوری اومد بسش چطوری بید همینطوری آدرس کی بهش داده بید چطوری فهمید شما ایرونین نه کی آدرس داشت بی اومد میرو ما هم دومین تایباق بدیم بعد یه آقای سالی هم نمونست بنده خدا که اصلا کیه در زید در آواز چیزی شما داخل یکم داد و بیداد و چیزی آقای سالی من قبلا اطلاع نداشتی از کار مرداد که آقا مهندس ما حقیقت نشناختش که مادر مرداده خیلی عجله با عجله زیمن در بعد زمان که با عجله زیمن در پشکم خالی که تو مال کل چیکاری گو شما بچه من دوزین اردینه گفتم بچه تو من یه کیه؟ بچه‌ای که ما بدوزیم میشه چهار روزم به خدمت سرکار هر کاری کردیم من محلی بونن و هول نامی داخل حقیقت خدا اصلا بگیم مرداد که اصلا اعتراف مگه که مرداد مرداد بیرونه نیست که مادر مرداده تا قبلا خود شما وقتی توضیح داد بیسید مرداد داستان زندگیش کامل هم گفتم یه یه خدمت سرکار هم فرمودی ولی خب ما متوجه نبودیم که مادر مرداده آقا بچه ما دوزینه ما بچه نه مثلا مرداد آخه بچه نبی که ما بچه محبوب بچه دوزید تو فکر شما فکر که او بچه مرساده که دوزین؟ وقتی که ما همونه دوزینه ها اصلا مرداد دیرین نیست اصلا منیش اصلا مرداد در بزنی به هم در ما نترسم که مرداد میشناسم وقتی که بچه دوزینه مختار کردم مادر همون بچه که مرداد ارده اون مرداد خود را او رو مادر او بچه با پدرش از بین رفتن بی پدر بزرگ مادر بزرگش توان نگهداری بچه نداشتن بچه های ما معرفی کردن او رو بچه برداشتن آوردن اتفاقا خانواده خوبی هم بیدن خیلی هم بچهشون واقعا الان در رفاه او رو واقعا دو پیرمرد و پیرزن از نگهداری بچه واقعا توان نداشتن ولی دست در نکنه واقعا آقا مرداد کار بسیار خوبی که کامل نه این کاری که الان شما در باز کردی و این بایو میرو الان دوباره صبح یه بیا ایرو به هیچ وجه بله به هیچ وجه یومیرو بله پرس که مرداد بگو مرداد همون روز که شما اومی اصلا رفت اصلا خواست که آدرسی ازش نداشته بود اینجا هم نموند یعنی آقا مهندسی طوری بی که ما حقیقت ما اشترسیم اصلا که دیگه آدم خوره که نبی چرا دست که اصلا خواست بزن اون حقیقت یعنی شما یعنی این دو نفر با مرداد از نه پس مرداد پیرزن نمیخوام. برنیومین بخوام تنها بیام وقتی آقای خود سالی هم یه پیرزن که نشناسیدش حالا دیگه اومیل طوری نیست به آقای سالی هم اطلاع نداشت نه خواهی نباید اینجوری ما الان به این محله و این منطقه الان چندین سال ما اینه بله کاملا درسته بله اگر مثلا همچون سر صدایی و تنشی و اینو اصلا وجود نمه اگه هم تنشی بود ما حقیقت آبروم اینجوری در همساله را فکر کنیم یه خبریه واقعا هم تو کاملا درسته اگر اون میرو سری گزارش دین زنگ زنیم با پلیس بله یعنی زنگ زنیم با پلیس که ایشون بدون اجازه وارد حریم خصوصی مردمی بود بله کاملا یه خانم هم حسه نباید بیام من حریم خصوصی ما کابرا جوابگو بود یک بار دیگه ایشون بیای رو سری هم زنگ بزن به ما هم زنگ بزن به کی با پلیس تا برو جمع جور کنم ما خواهی در نهایم 30 یه در داریم که در هر چیز خاص به ازی در واردی بود ما کسی سر از رو دیوار بیا بالا حالا آقا مهندس ما کلماتش کردی اون مادره برسان هر چی بخوای حساب کنی و هم احتیاجی بود مرداد داره مرداد هم خرجی مردی چیزی بهش نیه حداقل یه مرداد این حقوقی که پسر کاری گره یه مبلغی بگو بی به دالو اصلا بس مبلغ نی ایشون اصلا یه هدف و ایده دیگه داره یقدر به اندازه خوش مرداد تعریف داد به اندازه خوش زیادتر از خوش هم باز مال سرمایه و همه چیز داره مرداد با دست خالی بله با این زن و بچهش یعنی بله فرستاش بیرون یه برفی و سرمایه خب کسی که نسبت به فرزند خوش اینجوری وانمودی کنه اینجوری عملی کنه اصلا واقعا نسبت به پدر و مادری اصلا واقعا نباید اسمش بده من دوست کلماتش یاد بازم
فکر کنم اون برادر مداد او یه خود دخالتی کنه و کارش کنه. ما نانم حالا شما کوری اطلاعات دارین. ما دیگه مداد گوی برادر داریم خب اطلاع مشتن از کنم زنگ برادر برسات باش صحبت بکنه چقدر مثلا دعوا نکنه بدبی نگو. ما کاری به برادر مرداد و مادرش اصلا نداریم. بله. شما فقط هیچ موقع از ایشون جانبداری اصلا مکن. من بجانب دخالت هم کارشو اصلا نشو بذار مرداد خوش تصمیم بگیره. بله. حتی ما یا کسی دیگه هم میتونه به زندگی اینو دخالت بکنه. چرا؟ چون مرداد ده بچه کوچیک نیست که مثلا بگوی اینا بخور اون نخور، این را برو اون را نرو، اونجا بیا اینجا نیا. مثلا هم چیزی اصلا در وجود یک انسان که در حمله بالغ بزرگ زن و بچه داره. بله کاملا درست. ما بخوایم تنگ بکنیم براش. ما این خونه ساختیم برای مرداد. دست در نکنه. اتاق شما هم اونجایی. خدا برکت بده. شما انشالله هر وقت اینجا کاری کنید، حتی میگم غیر از مزده مثلا باغبانی تو کارهای جوری، ما به کارهایی که امیر کمک مردادی کنی ما کمک مرداد وظیفه‌مونه. ما هم به قول معروف حقوق محفوظه. اگه غیر مرداد 10 نفر دیگه هم بیان داخل ای باغ ساکن بودن، بله. شما سر شغلت سر کارت هستی. اون میخوام خدا نخواسته یکی بیارم تا یک دن اخراج کنیم. اصلا قصد مویی نیست که اون یکی بخوام کاملا درست. ببرم یا بخوام بیه کنون یکی ساقط کنیم تا ایده به نوایی برسیم. حالا خدا برکت بده. برصورت ما وظیفه‌مون هم مثل کمک مرداد سرکار کمک پولی مالی کنه. خب ما هم برصورت در حد توانمون می‌تونیم آقا یه نه خب از این باب دست در نکنه. ما هم گام که هم مزد محفوظه هم جایگاهت اینو سر جایگاه خود هستی. ما الان دیگه فصل پاییز اصلا نیازی به آبیاری و با قول معروف هیچ چیزی نداریم تا انشالله بهار. بله کاملا. خب یعنی ما تقریبا این ماه زمستونی که داریم، پاییزی که داریم، 3 ماه هم زمستون داریم. یعنی این 4 ماه ما هیچ گونه کاری عملا انجام نداریم، سر باغ انجام میدیم. واقعا اینطوره. بله. و شما هم جایگاه محفوظه، چه خونه خود بوی چه اینجا بوی، حقوقت سر جاشه، بیمت ما داریم ردی کنیم. حساب مالیت هم خود در خدمتیم. اما ما میگم حتی ما هم میتونم اون کار مرداد دخالت. بله کاملا درست. چه بگم مرداد درستی بود یا ما داشت درستی بود. یه سری موضوعات هستی که آقای مهندس خواهی میکنم. من چند تا از بیننده البته خیلی هاشون تقریبا میگم شاید 60% پیام دادن که کار آقای اپراتوری که مادر مرداد را داد داخل یا آدرس بهش داد. به چه عنوان مثلا این حالا نمیدونم میگن که نمیدونم حالا خودشون یه قضاوت کردن، ولی من تو این کار اصلا شریک نیستم که بخوام بیام یه خشونتی بندازم بین مرداد و مادرش یا بین آقای سالی یا حتی بین شما. اینا دارن یعنی میگن که کار منه، ولی من اصلا نه خبر از مادرش دارم نه لزومی داره که بخوام بیارمش اینجا یه خشونتی بندازم تو این خانواده. ببین اولا که این سناریوهایی که الان داره از فضای مجازی پخش میشه نماد و الگوی هر کشور و هر منطقه و هر ایل طوایفی را نشون داره میده. اگه ما بخوایم بیایم یک ایده بدی داشته باشیم یا بخوایم مثلا یه سری مسائلایی که اصلا در شأن و منزلت واقعا اشایر ما نیست بخوایم اینجوری وانمودش کنیم و به جهان بخوایم نشونش بدیم، من اینو واقعا قبول ندارم. شما که من در طی مدتی که میومدم اینجا میرفتم اصلا صحبتی حتی از این مادرم نبود، ولی خب اون زمانی که مرداد تو کو بود یه چند باری اومده بود که منم هر چقدر باش صحبت کردم که یه جورایی متقاعدش کنم نسبت به این که ایشون فرزندته، حق زندگی داره، حق تصمیم گیری با خودشه، به هر حال نمیشه با زور. من اصلا یکی از افرادی که مخالف این که شخصی 2 تا زن بگیره منم، یعنی مخالف این کار به شدت مخالفت میکنم. اگر مرداد الان دارم بهش سوماتون هم دارم میدم، اگر که مرداد همچون قصد داشته باشه چه با زور چه با صلاح خودش بخواد این کارا بکنه، حقیقتا من اینجا میگم آقا خوش اومدی بفرمایید. یعنی واقعا باید همونجوری که یه زندگی خوبی دارن، 2 تا یه زوج با هم خوشبختن، حالا بحث فرزندآوری، بحث به قول معروف ایناش هم خب تقدیر و معیشت الهی که هم چیزی قرار بود بشه. مثلا یکی از اون جنبه‌هایی که ما می‌خوایم در نظر بگیریم اینه که مثلا اگر مرداد بچه داشت شاید سراغ این بچه نمیرفت و معلوم نبود که این بچه سرنوشتش و سرگذشتش به چه جایی شاید بهتر از اینجا
یا شاید بدتر از اینجا میره. درست. اما پس حکمت خدا در این بوده بله. که ایشون صاحب فرزند از خودش لیلا نشه بله. و این بچه را برن به سرپرستی قبول کنن و خیلی هم دوستش دارن. شاید هم خداوند بعد از اینکه این بچه رو چیز کرد بازم بخواد چند تا دیگه بچه هم بهشون بده. بله کاملا اون درسته. دست خداست. دست خدا. اما نکته ای که من خیلی روش اهمیت دارم میدم، بله. من آسایش میخوام برای افراد، نه تنها اینجا، همه جا رو دوست دارم. بله. با 2 زن و 3 زن و اینا به شدت مخالفت میکنم، دارم فرهنگسازی میکنم، با همه دارم صحبت میکنم که نسبت به این موضوع دوری بکنن و این کار خوشایندی نیست. و نسبت به اینکه آقای اپراتور هم میفهمن که آقا بینندگان گفتن که کار ایشونه، من تا 90% مطمئنم که اپراتور طبق سناریوهایی که داره میسازه و این چیزهایی که عین واقعیت و روزمره است، بله. یعنی زندگی هر شخصی رو داره، واقعا این چیزی که داره ویدیو ازش ضبط میکنه بله. اینی که مثلا اون واقعیت رو داره نشون میده، کاملا. نه چیزی دروغ هست. مثلا ما الان داریم یه ساخت ساز بنا گذاشتیم، خب این کجاش میشه دروغ بشه؟ نه دروغ نیست. ما داریم زندگی داریم انجام میدیم، خونه رو داریم میسازیم، لوازمات، اتصالات، امکانات، مسائلی که مورد نیاز اوستا، بناهایی که واقعا نیاز دارن در کار، هر اکیبی میره اکیب بعدی میاد. بله کاملا. اینا رو ما میاریم که این، خب این اصلا چیزی جای شبهه و چیز باقی نداره که ما بخوایم اینا بگیم داره مثلا یه فیلمنامه میسازه این بخشش درسته اون بخشش غلط. نسبت به اینکه میگن مرداد این چیز آورده، من از بینندگان عزیز یعنی هم خواهش دارم هم قول دارم به شما میدم که اپراتور در این زمینه نقشی نداره، با توجه به اینکه چند وقتی هست، شاید بگم چند ماهی هست که من با ایشون در ارتباطم، در این موضوع هیچ نقشی نداره. بله. دخیل نیست که بخواد مادر مرداد رو بیاره اینجا حالا چالش درست کنه یا فردا خدا نکرده مرداد اینجا سبب بشه که مادرش بس که بیاد وادارش کنه به زن گرفتن یا هر چیز. من کاری به کار شخصیشون ندارم و این باعث دردسر یا باعث اون احترامی که من در بین همسایه ها دارم بله، کاملا. بخواد خدشه‌دارش بکنه. من این موضوع رو نه نسبت به آقای اپراتور اون شکی که دارید یعنی برطرف بشه. از نظر من اپراتور هیچ گونه دخل و تصرفی یا دخل کاملا در این درسته. کار نداره و نداشته. حالا ما فقط من روی صحبت هم با آقا مرداده هم به شما ما در خدمت ما مهندس. اینی که اولا آقا مرداد گفتم که اختیار با خودش، بله کاملا. میتونه به قول معروف زندگیش هر جوری که میخواد بگذره، بله. ولی اون اخلاقی که من از مرداد دیدم و اون تعهدی که من دیدم نسبت به خانواده‌اش داره انجام بله. میده، به آب و آتیش میزنه که زندگی مرفهی داشته باشه برای خانواده‌اش. ان شاء الله که داشته باشه. قصد نیتش این نیست که بره زن بگیره. درست. مادرش هم اینا چون کهولت سن باعث میشه یه سری راههایی که دارن میرن آها. فکر کنن به نظر خودشون داره درسته، بله. ولی نمیدونن که واقعا فکر اشتباهه. بسیار غلطیه. بله. یعنی میخواد یه لطفی در حق پسرش بکنه اما این لطف شامل بدبختی میشه. و این که میگم شما هم خواهش میکنم ازت، به هر حال ما چندین سال با همین داریم کار میکنیم، من به شما اعتماد دارم. بله. و اینکه حالا تو اینکه ایشون بره اونجا بیاد سهم بهش بده نده پول بده یا حساب، اصلا من تو این کار نه من و از شما هم خواهش میکنم شما هم در این زمینه هیچ دخالتی این نداشته باشید. یعنی واقعا به صراحت دارم میگم، یعنی روک حرفا میزنم بله. حرفی که آخر باید بزنم اول میزنم. دستم درد نکنه. هیچ خیلی کسی راهنمای خوبی میکنیم، ما بدمون هم نمیاد آقا مهندس. آفرین دست این- درم. این آقا مرداد هم حقیقت بیشتر به خاطر سرکار ناراحت شده که مادرش اومد اینجا. منم میدونسته که مادرش به هر صورت هی میگفت بچه رو دوزیدن آورد اینجا. من گفتم بچه چی دوزیدن؟ مرداد که بچه نیست. حالا اگه از اون باب بوده، حالا دفعه دیگه بله. کسی که میاد اینجا در میزنه بله. خارج از افرادی که تو این باغ مثلا کار دارن، من اگه قرار باشه یه اوستایی بیاد اینجا بله. زنگ میزنم به خودت یا به مرداد میگم که فلان اوستا داره میاد در واکنی بره کارش انجام بده. اگه اونایی که هم با خودم میان که خب با خودم میان، مساله شنی سیمانی گچی آجوری هر چیزی که میخواد بیاد من خبر میکنم. بله. غیر از این افرادی که من میگم یا با گیته کاری ما کار دارن، بله. این در نه ما اینجا خدا نکرده قاچاق میکنیم نه کاری دیگه، یه باغ داریم. بله. نمیخوام کسی دیگه وارد این
محبته بشه. کاملا نمیخوام تو درست. حریم ما بله. کسی بیاد حالا هزار تا به قول معروف عیب و نقص و فلان بهمان برا ما بذاره. هم تو کار مرداد بله. و همین کسی بخواد بیاد بیرون، از بیرون بیاد داخل، خارج از مسائل کاری غیر از این کاری بخواد انجام بده، بله. دیگه به کسی راه نمیدی بیاد اینجا. حالا من اسمو با عزت دیگه نورده اونجا درست کردم. ببین افرادی هم میان در زنن ما تا شناسایی نکن در باز نمی‌کنیم. درسته. به خاطر همین آتخانه تشویر مادر مرداد اومدم یه نوردون درست کردم. ببین افرادی که دارن در میزنن کیه؟ دشمنن، دوستن، باریکلا. آشنا. ما اینجا حالا من فقط از دیوار میرم بالا. نه همونجا که نگاه میکنی تو کوچه را، بله. اگر احیانا این خانم بود بله. به هیچ وجه من البجوی در را باز نمی‌کنید و زنگ میزنید به من تا خودم با پلیس بیام اونجا ببینم حق حسابش چیه. حالا ایران اگرم اومد ایران پشت دیگه. در صدا زد بگو مرداد از همون روزی که اومد. حالا این دروغ مصلحتیه. بله. میخوام که این موضوع بین به قول معروف اینا انجام نشه. اون بحثی که هم میگم مرداد حقش با خودشه تصمیم گیریش. من نمیخوام دیگه که درست ایشون فرمایید ولی من بیاد. میگم مرداد این مقدار کمکش کنه من دست. حالا دیگه مرداد بخواد کمک کنه یا نکنه اون دیگه بستگی به خودش داره. دست دارم نکنه. حالا ما آقا مرداد حالا برسن. دیگه اگه اومد اینجا اصلا شما اصلا یعنی تو حرفاشون نه صحبتی کن نه نه پیشنهادی من اصلا بده صحبت نکردم من دست. نه اظهار نظر بکن به نه، طور اصلا، کلی. اصلا. تمام. ما در خدمت رسیدیم. متشکرم. آره این دیگه اصلا. چون به هر حال ما اینجا خیلی کارا دیگه داریم، خیلی داریم کارا انجام میدیم. قصدمونی که انشالله این خونه آماده بشه برای مرداد و اینجا زندگی کنه. من کارش اینجا تموم شد انشالله خونش تکمیل شد من کارهای دیگه دارم میبرمش با خودم سر کار یه موضوع اونجا بهش بدم. اینجا حقوقی که بابت کارهایی که انجام داده رو بهش دارم میدم. این خونه رو هم اصلا به نامش میزنم برای آقا خودش. دادم شب روز حقیقت نمازم که میخونه شما رو دار میکنه. دستش در نکنه. من خودم همینطور. من به خدا قصد اینم که بخوام بگم خانواده رو از هم جدا کنم یا به دست هر در حال نکنه. اونم مادر بگم نه بهش اهمیت نده نیست ولی نیتش خوب نیست. حالا اگر برادرت آمرداد صحبتی کرد یا برادرت اومد یا زنگ زد بهت یا به هر طریقی ارتباط داشتی اینا بهش بگو یا منو بهش بحث کن تا من باش صحبت کنم. فعلا خب اصلا برادر زنگم بهش میزنم گوشش خاموش. اصلا از موقعی که از خونه اومدیم بیرون دیگه خبری ازش ندارم. مادر من میخوام میگه آقا برگرد خونه زن بگیر من گفتم قبول نمیکنه. اصلا از چند بارم که بیاد اینجا ما این اختیار رو نداریم چون بگیم این نه کار من بگیر خودم نگیر، بله، این همه کاملا. سخته کشیدیم در بداری چشیم که زن دوم نگیرم. اگه بخوام دیگه راحت بیام الان برم زن دوم بگیرم خب اینا همش الکی میشه پوت میشه. دست در نکنه. خود هم میدونی که من هدفم فقط اینه که زندگی مادر دیگه واقعا هدفش اینه. خب واقعا داره اشتباه میکنه. نه خب من بهش گفتم اگه تو میخوای با هم زندگی کنی خب بیا همینجا با هم زندگی کنیم ولی گفت نه با هم برگردی خونه منم دیگه قبول نمیکنم. دست در نکنه. خب آقا من دست در نکنه. حالا اینا رو بذار پایین تا من باش چشم. یه زمزم این لوله کشه بله. ببینم الان کجاست میاد که منم باید برم این مقداری کار دارم باید برم سراغ کار نیمه کارهای دیگه داریم انجام بدیم. خب مرداد فکر کنم اوسا اومده اوسا لوله کش اومده بود بیاد داخل ماشه بذار جلو تا بعد که من خواستم برم رای رکس این رئیس هر که جدید وارد میشه وارد باغ اول شناساییش میکنه. یالا سلام علیکم. صاحبی سلامتی. ممنون. استاد شوری یالا. حال شما خوبه؟ سلامتی خوش آمدید. حال شما خوبه؟ سلامتی قربان عزیزی بزرگوار. متشکرم دست در نکنه قربونه. از شما یه زحمتی بکش بیا اینه تا سیم هست سیم ها سیم کارت سیم قابل هستم سیم کارت برسه داریم بزرگه بتامون کمکت اوچا خسته نبودید.
سلام علیکم. چطوری؟ سلام خوبی، سلامتی؟ خوبی، سلامتی. خوش چطوری؟ سلام الله. چه خبر؟ خوبی؟ قربون شما ممنون. سلامتی. عزیزم رستم نکنم. چه خبر؟ ممنون متشکر. این میلاد کی میکنه؟ خانه یک کم کن پایین بونش پایین تر این هم صافش که میدون حالا لوله تا بخون بعد بود بالا تا دراش هداش جیره این ما یه پلی دوری میره بزنیم خب سری سکو سواری بود مستقیم میره بالا با چسبه بغل دیوار اگه لوله چیزی بخیر بزنیم بغل دیوار مانع پلی بود که میره بچسبه نه لوله شارم میرامش بارا درد میره تایی رو بیا سیکون زن تا کلاش زن تا شاد اینو دارم بالا بخونش شاید ماز بشه چرا؟ چراغ شد که نه چراغ هم چراغ دار کلا مرسان مرساد آمرسان آقا به همه شکل خورد همه شکل خورد آمر داد یه کم زیر پایت چپت بیشتر خالی کن ولی آیه سالی اموال زدم بدی تعدادش مرسان برسان مرسان و درس ترده نبه که ده تا دیده کو دیو نبه مرسان آها Mesela bir keçeli var, hamur var. Bir keçeli hamur var. مرساد که نیفتی بیو علی بپر اومد چی؟ تیامو سر کنیم موضوع پات میره میری بشی بگو آمو بفرما و چی بانسی استان نیزی سرش دونیم چی به استان Deixa eu lá se não sei o quê.
بگم دادنش بگو بفرم دمت گرم یا گوشت نه دقیقه سر کنم بگو مرداد مانی گو بیا زور کنیم ها بانش کن بگو مرداد محکم بانش کن مرسا لباس بگو چه؟ مامانی گی چه؟ دیگه بیاین غذا بخورین؟ بگو هلانیه بارک کلا خب خودم برای با لیلی آمار که تا ما بید نونه لعمل سرش اساسا رو چیدمه میشه صبح خب داشتن بیم میشه با اینا اینم باید اینم باید یواش آفرین اینم باید آفرین درسته یواش کن خب بیشتر صحبت همون داریم. قشنگ همونی تربیت داشتیم ها.
بلیسه صوفه حالا خود غذا برمه بخواه سنجه ماما سنه غذا برمه ها غذا برمه ها بابا استاد بیو بابا استاد بفرمایید بفرمایید یا الله آی سعی کلیو ببالیم. تمام آقای دکتر شاید بشه زن دم سر باشه. خودشون پاهمی یا دست الله بکن زن آقا مرسان آسان دست الله نکن